سلام بچه ها، روزتون بخیر. امیدوارم که تا الان روز خوب و پر انرژی رو پشت سر گذاشته باشید. خب بریم داشته باشیم پارت 4 داستان قدمی در رویاها. امروز روز بازدید از کلیسای جامع کلن و پل هوهنزولرن هست. کمتر از یه ربع دیگه اتوبوس به سمت پل و سپس کلیسا حرکت میکنه. من و بقیه افرادی که برای این تور ثبت نام کردیم توی لابی نشستیم تا بقیه افراد بیان و کامل شو سمت اتوبوس بریم. ماریا سرپرست تور هم بعد از اینکه حضور غیاب کرد راجع به تور اینجوری توضیح داد: امروز روز گردش از کلیسا و پل هستش. قرار بود که به خونه 4711 هم بریم، ولی به دلیل شلوغی اونجا امروز به ما اجازه بازدید ندادن. فردا قراره به خونه 4711 و محله قدیمی کلن بریم. کمی بعد همه افراد توی لابی حاضر شدن و سوار اتوبوس 2 طبقه روباز شدیم و حرکت کردیم سمت پل. من طبقه بالا نشسته بودم و کنارم یه خانم حدوداً 35-40 ساله نشسته بود. اونم تنهایی سفر کرده بود به اینجا. اتوبوس از کوچه خیابونای کلن رد میشد و تو میتونستی مردم رو در حال گذران زندگی و کار و تکاپو ببینی. چقدر محله‌های خوشگل و جذابی داره اینجا. آب و هوای خنک این موقع سال رو هم دوست دارم. این وقت سال توی تیر ماه تو ایران هوا تازه داره گرم میشه، ولی اینجا خنکه. اتوبوس ایستاد و ماریا از همگی خواست که پیاده شیم. همگی یک گوشه از پیاده رو ایستاده بودیم. پل روبروی ما بود و کلیسای جامع هم درست اون دست رود روبروی ما. 2 عظیم زیبا درست در کنار هم. تو پیاده رو که ایستاده بودیم سمت چپ ما یه مجسمه بود که ماریا راجبش اینجوری توضیح داد: این مجسمه فردریش ویلهلم سوم، یکی از پادشاه‌های آلمان یا پروس سابق بوده که به دلیل اینکه تونسته کشور رو پس از شکست ناپلئون از تسلط فرانسه خارج کنه و حفظ آلمان رو به دست بیاره محبوبیت داره بین آلمانی‌ها. الان هم این مجسمه اینجاست و هنوز هم انگار داره از شهر محافظت میکنه. بعد ماریا روبروی پل ایستاد و ادامه داد: این هم پل اشراق یا همون هوهنزولرن. طول این پل 410 متر هست و ساخت پل هم به سال 1911 برمیگرده. همون جور که میبینید بدنه پایینی پل از همین ورودی تا انتها پوشیده شده از قفل‌های کوچک و بزرگ. به این پل معروف هستش که کسایی که عاشق همدیگه هستن این قفلا رو به بدنه این پل میزنن، قفلش رو داخل رود میندازن تا عشقشون ابدی بشه. بعدش هم رو کرد به یه دکه کوچیکی که این گوشه بود و گفت اگه کسی هم میخواد قفل بخره و به بدن این قفل بزنه میتونه از این دکه تهیه کنه. اگه میخواید تهیه کنید بخرید تا ما راهمون رو ادامه بدیم. چند نفر رفتن و قفل خریدن و ما وارد پل شدیم. باد خنکی میوزید. گوشه ایستادم و به راین خیره شدم. حس آرامش بهم میداد. پل جوری درست شده بود که قسمت عابرپیاده پل و مترو از هم جدا شده بودن. قسمت پایین مال عابرپیاده و قسمت بالا مترو از روش رد میشد. با گروه آروم به سمت انتهای پل رفتیم و هرچه پیش می رفتیم اون شکوه و زیبایی کلیسای جامع بیشتر خودش رو به رخ می کشید. خب بچه‌ها، این از قسمت 4. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و 3 قسمت قبلی رو خونده باشید تا من هرچه زودتر براتون قسمت